میخوام چیز خیلی باحال بگم و اون اینه: اگر صبح که بیدار میشی به جای فکر و خیال هایی که خودکارن و بیفایده یه لحظه تو ذهنت بیایی که یه روز جدید، خدای شکرت من میتونم یک روز جدید رو تجربه کنم، یه فرصت جدید. من هنوز نمردم، هنوز میتونم برگ درختها رو ببینم، هنوز میتونم حس کنم، هنوز میتونم موزیک گوش بدم. از همه کسایی که شب قبل با تو خوابیدن 1,000,000 نفرشون امروز بیدار نشدن. اونا حاضرن هرچی دارن بدن که الان جای تو باشن و همین چیزی که تو در موردش گله میکنی رو تجربه کن. واقعا متوجه زیبایی زندگی هستیم، متوجه اهمیت اتفاقی که پیش رومونه نیستیم و خیلی دیر متوجهش میشی. داری زندگی میکنی. به قول تیک نات هان میگه خبرهای بد و همه بهت میگن. خبرهای بد فقط کافیه تلویزیون روشن کنی، فقط کافیه اینستاگرام رو باز کنی، روزنامه رو بخونی، کافیه فقط سرتو بگردونی تا خبرهای بد رو ببینی. خبر خوبو کسی بهت نمیگه. ما میخوایم خبرهای خوب بهت بدیم. خبر خوب شماره 1: تو زنده ای. صدای پرنده ها رو میشنوی. یه بار دیگه میتونی لبخند بزنی، یه بار دیگه میتونی مدیتیشن کنی، یه بار دیگه میتونی یکی رو بغل کنی، یه بار دیگه میتونی به خودت خدمت کنی، به آدما خدمت کنی.